عمران مقیس زنده باد. اما چطوری اینطوری شد؟ اون حتی جونشو برام میداد. به نظرت چرا یهو زد زیرش؟ حالا ناراحتی؟ معلومه که ناراحتم. بیشور جلو همه مهمونا آبرومو برد. نگران نباش، بابا دنبالشه. با حمید و تمام فامیله رفتن دنبالش. پیداش نمی‌کنی. فرار کرده. حالا دیگه من با این کارش زبونم دراز شده. وقتی عمران مقیس میتونه راحت بزنه زیر همه چیز، چرا من نتونم؟ منم هر کاری دلم بخواد میکنم. مرگ بر عمران مقیس باد. کافی نیست پسر، بیا. وقتی بهت غذا میدم ساکت بخور. بعدن شکایت نکنی که باهات خوب برخورد نکردیم ها. ولی اصلا با هم کار خوبی نکردین. روز مراسم عقدم منو دزدیدین. حالا ببینید چه برای سرتون میارم. بکشش، بهش تیر بزن. چی گفتی؟ ببرش عقب ببینم چی کار داری میکنی. میخوای منو بکشی؟ غذا رو میخورم. خیلی خوب بده. میخورم، همه رو میخورم. آفرین، بیا. البته خیلی زیاد وقت نداری. یعنی چی؟ یعنی چی وقت نداریم؟ قراره با هم چی کار کنین؟ هنوز داری به زلیخا فکر میکنی؟ آره؟ میخوای به زور باش ازدواج کنی؟ ای بابا داداش، همین الان جلوی خودتون جواب رد دادم بهش. فکر میکنی زنده‌مو میذارم؟ از ته دلت جواب ندادی. اون دفعه که گفتی گم شو گور خودتو کندی. دستمو باز کن. منو باز کن. چرا؟ برای چی بازش کنیم؟ میخوام دستتو ببوسم. داداش یهویی ناخواسته یه چیزی از دهنم پرید. به جون خودم قسم، از اینجا که رفتم خودم زندگیمو دوباره میسازم. گم میشم از زندگی زلیخا بیرون. قول میدم، به خدا قول میدم. خب در موردش 10 روز دیگه تصمیم میگیریم. در مورد چی میخوای 10 روز تصمیم بگیری؟ اینکه بالاخره آزادت کنیم یا اینکه بکشیمت. ای بابا داداش، چرا شما از کشتن حرف میزنید؟ من که گفتم دیگه باشکاری ندارم. اصلا کی حاضره با اون ازدواج کنه؟ دختر دیوونه است. من که اصلا دلم نمیخواد با اون دختر دیوونه ازدواج کنم. هی نه تو رو نمیگه. تو بشین. هی بخور. ساکت بخور. دیگه بسشه. بخور. من دیگه نمیخورم. بخور میگم. بشرا آخه من چه تقصیری دارم؟ من عروسی رو ول کردم رفتم یا اون عمران مقیس نکبت؟ چرا به من کم محلی میکنی؟ من از شما ناراحت نیستم. فقط متوجه شدم که شما قسمت من نیستین. ای بابا بشرا، ببین چی میگم. اوه خدایا. نور محمد، موبایلش هنوز خاموشه. منم دلم خاموش شده خواهر. من سزای کدوم گناهم؟ ای بابا، این پسره که آخر منو میکشه. جلو عاطفه سیکه‌ای پولم کرد. میدونی چیه؟ قبل از اینکه بره آرایشگاه داشت به تهمینه میگفت چرا شماها زودتر نمیرین؟ هر وقت اسم زلیخا به گوشش میخورد خون تو رگاش میجوشید. معلوم نیست چی شد. ساعت 7 شب کجا؟ الان کجا؟ خواهر باید به پلیس بگیم. به نظرم قضیه مشکوکه. نه نور محمد، پلیس رو ول کن. مسائل خونه رو نباید بیرون برد. مسائل از خونه بیرون رفته. چطوری تو خونه بمونه؟ الان دیگه همسایه هم میدونن که پسر روز عقد نیومده. حتی کل فامیلم میدونن که بعد از آرایشگاه فرار کرده. فرار کرده؟ اما در ارتباط که هست. انشالله خیلی زود برمیگرده میاد همینجا. بی همه چیز یه ذره فکر نمیکنه که به خاطرش همه چی معلق شده. حالا بشرا رو دیدی؟ تفلک صورتش انقدر شده، انگار یه شبه بیوه شده. میدونی چی بهم گفت؟ نور محمد انگار تو قسمت من نیستی. جدی؟ از این حرفا هم میزنه؟ ای بابا، اینجا یه فیلم داریم اونجا هم یه فیلم. ای بابا خواهر، اول باید ببینی بشرا برای چی این حرفو زده.
ازش اینو میپرسم. اون نکبتم تو این وضع به فکر خودشه. یه وقت نکنه چیزی بهش بگی خواهر. اون طفلی خیلی حالش بده. وقتی تو آخرین لحظه عروسی آدم کنسل میشه، خدا میدونه از قصه چی از دهن آدم در میاد. داداش زنگ زده. خدا به خیر بگذرونه. الو؟ امران مقیس؟ آخه تو کجایی پسرم؟ من ناز نمی کنم. قرآن رو قسم بخورید که اگه اومدم اینجا مجبورم نکنید با زلیخا ازدواج کنم. چه حرفاییه که میزنی؟ تا امروز به خاطر زلیخا زندگی میکردی، اون وقت الان میگی نمیخواش؟ من دارم به هایده فکر میکنم. میگه دارم به هایده فکر میکنم. لا اله الا الله. گوشیو بده به من. ای بابا، برای چی به هایده فکر میکنی؟ الان با کی داشتی حرف میزدی؟ با داییت. اینجا نشسته، حالش خیلی بده. آخه دایی اونجا چی کار میکنه؟ یعنی چی؟ از دیشب منتظر تو اینجا نشسته. تفنگش هم آورده؟ تفنگ؟ برای چی؟ که بتونه بهم تیر بزنه. دیوونه شدی؟ اصلا کسی میتونه بهت تیر بزنه؟ ای بابا عزیزم، پسرم، میگم که تو بیا خونه حرف میزنی. بده من بهش بگم. معامله میکنم. اگه به جای زلیخا هایده رو به من بدین میام خونه، وگرنه اصلا نمیام. گوش کن. گوشیو بده من. بده من. تلفنو قطع خب کرد. باید قطع میکرد خواهر. شما چرا منتشو میکشی؟ میدونی به خاطر این بی همه چیز به چه مصیبتی افتادیم؟ میگه عزیزم کجایی؟ داداش خودت که دیدی تو این اوضاع بعد جوری پیچوندمشون. دیگه الان باید حرفامو باور کنید که دیگه به زلیخا فکر نمی کنم اصلا. حتی هایدرم اشتباه گفتم. الکی گفتم هایده‌ای وجود داره. بذار برم. ولی هنوز مامان و داییت قسم نخوردن که مجبورت نکنن. اگه قسم بخورن منم با داداش حرف میزنم. چی؟ برادرته؟ اون تو منطقه داداش همه است. با یه بشکن آدم میکشه. داداش از من ناراحته، درسته؟ صداش کن بیاد. میخوام ازش معذرت خواهی کنم. صداش کن بیاد. نه اون اصلا قبول نمیکنه. یعنی چی قبول نمیکنه؟ تا زمانی که مامان و داییت قسم نخورن اون قبول نمیکنه. از جونت سیر شدی؟ ای بابا من باید ازدواج کنم. ازدواج کنی؟ داداش به حرفام گوش کن یه دقیقه. ببین حاضرم قسم بخورم که هیچ وقت با زلیخا ازدواج نمیکنم. تا وقتی که من نخوام اونا چیکار میتونن بکنن؟ شما حرفامو باور میکنی؟ باور میکنم، اما 2 دقیقه صبر کن فکر کنم. ای بابا خیلی فکر نکن داداش. اگه یه روز دیگه روی این صندلی بشینم همینجا پس میافتم به خدا. آها باشه، پس تو با هایده ازدواج میکنی؟ من خیلی جدی اما از قبلا به مامانم گفتم که اگه زلیخا قبول نکرد اشکالی نداره، به جاش هایده رو برام بگیری. بعد اون چی گفت؟ گفتش که باشه برات میگیرم پسرم. حالا شد. چی شد داداش؟ ولی تا وقتی اونا قسم نخورن هیچی پیش نمیره. دوباره بهشون زنگ میزنم. آره بهشون زنگ میزنم. الان نه، فردا حرف بزن. بذار یکم مامانت از درون به تکاپو بیفته. وقتی قسم خورد بعد حرف میزنی. اما داداش فردا خیلی دیره. کجا دیره داداش؟ 8 ساعت دیگه شب میشه و 12 ساعت دیگه روز. بالاخره که صبح میشه. اما اینقدر روی این صندلی نشستم جونم داره بالا میاد. حرفمو گوش کن داداش. الان اسم میکنم تنم بی‌اس شده. اصلا یه کاری کن، منو بذار روی این تخته دراز بکشم. میخوام یکم پاهامو دراز کنم. قبل مرگت بهت 15 دقیقه وقت میدم. 15 دقیقه قبل مرگ؟ یعنی چی؟ داداش 15 دقیقه وقت میدم که قبل از مرگ دست و پاتو راحت ببینی، پوهاتو شونه کنی، صورتتو بشوری. با قبل مرگ صورتام بشورم که چی بشه آخه؟ خدای من چه آدم. ساکت. داداش اومد. ساکت.